سلام برابکس یوتیوب پوریا صادقی. امروز اومدم واسهتون با یه ستاپ جدید پادکستر و این دسته آرمه و اینا میخوام واسهتون یه حرکت خیلی خفن بزنم. اول میخواستم باهاتون صحبت بکنم در رابطه با یوتیوب و اینکه اصلا چجوری یوتیوبتون راه بندازیم و یوتیوب چه چیزایی به من تا الان یاد داده، به خاطر اینکه خیلی از من سوال میپرسن که تو چجوری تونستی یوتیوبت بیاری بالا و چه چیزایی بسازیم خوبه، از چه طریقی میشه پول ازش در آورد. همه اینا رو میخوام بهتون یه توضیح بدم. ولی قبل از اینکه بهتون توضیح بدم بهتون بگم که اولین و بهترین چیزی که میتونی انجام بدی تو یوتیوب اینه که اصلا فکر پول نباشی. فقط سرتو بندازی پایین، محتوا تولید بکنی. این بزرگترین رمز یوتیوبه. حالا من یوتیوبر سنگینی نیستم یا مثلا اصلا حرفم این نیستش که بخوام بیام توضیح زیادی در رابطه با این به شما بدم، ولی فقط تجربیات خودم رو میخوام باهاتون به اشتراک بذارم. و اینکه چند وقت پیش یه آقای به نام مهدی جهان اومدش و یوتیوب منو آنالیز کرد و یه سری چیزای جدید بهم یاد داد. دمش گرم. چون یه سری سوال سرمایه‌گذاری داشت، من سوال سرمایه‌گذاریشو بهش جواب دادم و اونم اومد یوتیوبمو من آنالیز کرد و بهم توضیح داد و من خیلی چیزا ازش یاد گرفتم که حالا دوست دارم اینجا بهتون توضیح بدم. همونطوری که الان شما می‌بینید من اومدم یوتیوبمو بعد از 7 تا 8 ماه فعالیت تو این قضیه اومدم جدا کردم و دیگه ولاگامو توی یه چنل جدیدی میذارم به نام چنل ولاگ، پوریا صادقی ولاگ، و انگلیسی هم یه دونه چنل دیگه هستش و این چنلی که الان اینجا می‌بینید فقط چیزای آموزشی که فقط یاد بگیرین رو روش میذارم. چرا این کارو کردم؟ به خاطر اینکه بعد از یه مدتی که داشتم محتوا میساختم و خب این همه سابسکرایبری که تونستیم بگیریم، خدا رو شکر امروز رسیدیم به 14000 نفر و این خیلی رشد خوبیه. با اینکه این همه رو یوتیوب پاک میکنه، حدود 17 تا 18000 نفر هم یوتیوب پاک کرد، وگرنه الان بالای 30000 نفر سابسکرایبر داشتیم در عرض کمتر از یک سال. سال اول مخصوصا، چون سال اول میگن از همه سخت‌تره، مخصوصا 1000 تا سابسکرایبر اول میگن از همه سخت‌تره. و به نظر من ما الان به یه جایی رسیده بودیم که آدینسمون، کسایی که داشتن نگاه میکردن، با هم دیگه داشتن میجنگیدن. چرا؟ به خاطر اینکه خیلی‌ها رو چنل من میان که از من چیز یاد بگیرن. خیلی‌ها شاید براشون مهم نباشه که پوریا زندگی شخصیش چیه، چه اتفاقی داره میفته. فقط می‌خوایم از پوریا یه چیزی یاد بگیریم و اگر یه چیزی یاد نگیریم نمیخوایم اونجا باشیم در کنارش. و خب این حرفشون هم درسته. من آدم معروف خاصی نیستم که بخوام بیام در کنارم ببینم مثلا من دارم تو طول زندگیم چیکار میکنم، یا مثلا مثل بعضیا نیستم که بتونم کل زندگیمو بذارم براتون و شما براتون جذاب باشه ببینید. حتما موقعی که معروف بشی، خیلی معروف بشی، در حد اینکه حداقل 1 میلیون نفر سابسکرایبر روی یوتیوب، اینستاگرام داشته باشی، فالوور داشته باشی، حداقل 100000 نفر سابسکرایبر روی یوتیوب داشته باشی، اونجا میشی شخصیتی که مردم دوست دارن که حالا بیان زندگیت هم ببینن که چه چیزی داری انجام میدی، چه جوری زندگی میکنی، کجاها میری، کجاها میای. میدونی؟ واسه همین تصمیم گرفتم که ویدیوهایی که میذارم به صورت ولاگو از توی این چنل در بیارم. اونایی که زندگی من براشون جذابه یه جای دیگه‌ای ویدیوها رو بذارم که بتونن از اونجا ببینن و کسایی که فقط اومدن از من یاد بگیرن بتونن از روی همین چنل هر ویدیو بعدی که میرن فقط چیز یادگیری باشه. این اتفاق چی میشه؟ کسی که به من اینو یاد داد گفتش که ببین الان اتفاقی که افتاده بین بیننده های تو دو قطبی به وجود اومده. یعنی یه سری‌ها میخوان تو رو ببینن، یه سری میخوان ازت یاد بگیرن. بعد وقتی میاد یه ویدیو ولاگ میذاری که مثلا زندگی خودت، مثلا رفتی فرانسه یا مثلا رفتی اروپا، خب اون طرف چون چیزی ازش یاد نمیگیره میاد روی ویدیو، سریع از روی اون ویدیو میاد بیرون و این یه نشونه بدیه برای یوتیوب و یوتیوب فکر میکنه که این ویدیویی که تو ساختی ویدیو خوبی نیست، چنانچه ویدیو خیلی خوبیه. یعنی ما ویدیوهای ولاگامون شاید ادیتش زمان برای ساختنش خیلی بیشتر طول میکشه تا پادکست‌ها و چیزای آموزشیمون، ولی به خاطر اینکه یوتیوب یه سیستم آدم که نیست که بتونه قشنگ فکر کنه ببینه چه اتفاق داره میفته و میاد فقط از روی واچ تایم ویدیوت اینو تصمیم میگیره. نگاه میکنه میبینه مثلا من ویدیو آموزشی میذارم اوریج 14 15 دقیقه میبیننش، ویدیو تفریحی گذاشتم اوریج 2 دقیقه دیدنش، 3 دقیقه دیدنش و از اونجا میفهم که این ویدیو خوبی برای چنل من نیست، واسه همین اونا رو پروموت نمیکنه. وقتی هم پروموت نکنه یه سری ویوات میاد پایین. ویو هم که بیادش روی چنلت پایین واسه بعضی از ویدیوها دیگه اون اتوماتیکلی اصلا پروموت نمیشه و واسه چنلت هم زیاد جالب نیست، قشنگ نیست. در حالتی که تو میتونستی این ویدیو رو به صورت خیلی خوب استفاده بکنی یک جایی که بیننده خاص خودشو داره و شاید اصلا بیاد ولاگای من، شاید وقت بیاد آموزشی منم حتی جلو بزنه. واسه همین اولین چیزی که من تو یوتیوب یاد گرفتم توی این مدت اینه که تو بیای تخصصتو جدا بکنی و ویدیوهات مدلشون رو جدا بکنی و پلیلیست هم این کارو فقط برات انجام نمیده. پلیلیست میتونه روی یک
قضیه نیش که داری میبری جلو کمک بکنه. مثلا من پیج آموزشیم که الان این هستش که دارین میبینید، این مثلا الان بیام آموزشی با سهیل بذارم میبینید، آموزشی پادکستی بذارم میبینید، آموزشی در رابطه با ریل استیت بذارم میبینید، در رابطه با اقتصاد بذارم میبینید، در رابطه با کریپتو بذارم میبینید. حتی من اینا رو بیام پلی لیست های جدا انجام بدم، شما همه اینا رو میبینید چون همش آموزشیه. ولی دوباره لیست تفریحی ولاگ یا سفری رو نمیبینید چون چیزی نیستش که بخواد حتی من ببینید. پس این یه چیزی بود که من یاد گرفتم. حتما اگه چنلی دارین، البته علی اکسترات هم خیلی کمکم کرد. اگه این ویدیو رو میبینه واقعا ازش تشکر میکنم. علی به من گفتش که وقتی که ویدیو چالشی میساخته روی چنل چالشیش خیلی طول کشیده تا بتونه حتی به 1000 نفر اول برسه، ولی وقتی که چنل گیمینگش رو انداخته و شروع کرده فقط تازه علی فقط یک گیم رو روی یه چنل بازی میکنه، یعنی فقط جی تی ای بازی میکنه روی یه چنل که دیگه خیلی خیلی تخصصیه. تونستش در عرض 4.5 ماه، چیزی که یادمه 4.5 ماه به 100,000 تا سابسکرایبر یوتیوب برسه که خیلی کار سختیه، میدونید. البته خب تونسته قبلش معروفیت خاصی کوچیکی برسه و بعد از اون تونسته روی نیشی که دوست داشته کار بکنه. مثلا من اینو جدا کردم، خواستم اینو بهتون بگم که متوجه بشین. دومین چیزی که هستش مدل ویدیوهاتون هستش و نورپردازیتون و مدل محتوایی که میسازین. ببین محتوا خیلی مهمه. خیلی‌ها به خاطر محتوا ویدیو رو نگاه میکنن و چیزی زیادی که من میبینم توی چنلایی که جواب نمیگیرن نداشتن محتوا درسته و نداشتن محتوا قویه و پراکندگی مفهومه. تاپیکای ویدیو بسازن که برای مردم جذاب نباشه. من خودم بیزنس صحبت میکنم، چرا؟ به خاطر اینکه چیزیه که بیشتر دربارش میدونم. در تو ریل استیت و املاک صحبت میکنم، به خاطر این چیزیه که دربارش خیلی میدونم. هر جوری با من بیای صحبت بکنید در مورد املاک، من میتونم باهات صحبت بکنم و از روز اول تا الان شاید باورتون نشه من حتی یک ویدیومم نشستم فکر بکنم دربارش بعد بیام اینجا واسهتون بسازم. حتی همینم که داریم با هم دیگه میسازیم فقط چیزی که میاد تو ذهنم دارم بهتون میگم. پس این فیلم در تو کل املاک و اقتصاد و سوال جوابا صحبت میکنم. واسه همینه که وقتی من میرم لایو هر کسی میاد سوال میپرسه میتونم خیلی راحت جوابشو بدم. خیلی اصلا لایو نمیرن به خاطر اینکه انقدر در تو ویدیویی که میخوام بسازم میشینن فکر میکنن و حفظ میکنن که روی لایو پرفورمنس خاصی ندارن که کسی اصلا بخواد بتونه اصلا جواب کسی رو بدن. درسته؟ پس اگه میخوای ویدیو بسازی سعی کن در رابطه با چیزی بسازی که تو مهارت خاصی داخلش داری و اطلاعات زیادی دربارش داری. مثلا اگه بازیه در تو بازی بساز، اگه در تو اقتصاد بساز، ملک بساز، ماشین بساز. چیزی که اطلاعات خیلی خیلی زیادی داری و اطلاعات درست داری و هر کسی وقتی که داشته بزرگ میشه تو یه چیزی خیلی رفته دیگه. یکی موزیک رو خیلی متوجه میشه، یکی میکس و مستر رو خیلی متوجه میشه، یکی در رابطه با ادیت ویدیو خیلی خوب کار میکنه، یکی در رابطه با یوتیوب خیلی بلده. میدونی هر کسی یه چیزی رو خیلی بلد. پس تو بهتره که بیای ویدیوهات در رابطه با اون بسازی، به خاطر اینکه اون تخصصت میاد به تو کمک زیادی میکنه که رشد بکنی روی این پلتفرم. البته با پول درآوردن از یوتیوب، ببینید یوتیوب وقتی که شما 1000 نفر سابسکرایبر داشته باشین و 3000 ساعت هم ویدیوهاتون رو دیده باشن، میاد به شما میگه که چنلتون میتونی مانتایز بکنی و میاد تبلیغات شروع میکنه گذاشتن روی چنلتون. چیکار میکنه؟ از آدمای دیگه که بیزنس‌های متفاوتی دارن میاد پول میگیره که بیاد تبلیغ براشون انجام بده و اون تبلیغا رو میاد روی ویدیوهای شما میذاره و میاد اون تبلیغ با شما 55-45 فکر کنم تقسیم میکنه. 55% اون پولی که میگیره میاد به شما به عنوان سازنده ویدیو و 45% هم میره به خود یوتیوب. نه اینکه بیاین برای اون کمپانی ویدیو بسازینا، بلکه میاد روی ویدیو، مثلا روی این ویدیویی که الان من با شما دارم شاید الان یهو تبلیغ بیاد بذاره. این تبلیغ رو هر چقدر که پول از اون طرفی گرفته میاد با من تقریبا نصف یا 55-45 تقسیم میکنه. ولی این درآمد خیلی خاصی نیست. حالا شاید توی جای مثل ایران درآمدی بشه. مثلا من توی این 8 ماه یوتیوبم الان رسیده تقریبا به ماهی $3000، ماهی 2500 تا $3000 به من پول میده از روی ویو هام فقط. درسته؟ ولی بهترین درآمد یوتیوب میتونه در زمانی باشه که شما یه تخصص خاصی داری و اون تخصص و اونو استفاده بکنی که بتونی محصولاتتو معرفی بکنی. یعنی چی؟ ببین الان تو عصری ما زندگی میکنیم که مردمی که بخوام با شما حالا یه پروداکتی رو بخرن یا با شما کار بکنن باید بهتون اطمینان بکنن. اطمینان از روی پلتفرم‌های مثل اینستاگرام و اینا به وجود نمیاد. چرا؟ به خاطر اینکه شما یک دقیقه مثلا وقت داری روی یه دونه ریل بیای یه چیزی رو توضیح بدی. تو اون یک دقیقه شاید یه نکته‌ای رو بشه گفتا، ولی به کل طرز فکر شما کسی نمیتونه برسه و ببینه طرز فکرت چیه.
درسته. ولی روی یوتیوب به خاطر اینکه زمان زیادی داری میتونی توضیح بدی. من همین چیزی که دارم به شما توضیح میدم الان در رابطه با یوتیوبی که خودم یاد گرفتم، روی اینستاگرام هیچ وقت نمیتونستم بهتون یاد بدم و شما شاید نمیتونستی متوجه شی که من واقعا میخوام چیزی به شما یاد بدم که اگر شما دنبال درآمد ساختن اضافه هستی شاید به این چیزی باشه که بتونی انجام بدی روی حرفه‌ای که داری. درسته. چنانچه خیلی دردسر داره، چنانچه خیلی لوازم میخواد. من شاید حدود $30,000 لوازم خریدم. یعنی این دوربینی که الان داره میگیره و اون دوربینی که داره میگیره، این دوربینا دونه $5,000 من این دوربینا رو خریدم. و این دستگاهی که الان جلوم هستش فکر کنم $1,500. این میکروفونا دونه $2,000 یا همچین چیزی. و همین جوری اینا رو با هم دیگه بذاری شاید 35,000-40,000 من فقط لوازم خریدم، مثلا نورایی که پشت سرمونه، تا بتونم واسه شما بتونم ویدیو بسازم. مثلا اگه فکر میکنی که یه چیزی که ادامه میدی برو سمتش، چون یوتیوب یه پلتفرمیه که از روی منظم بودن دادن ویدیوهات میاد تو رو پروموت میکنه. یعنی چی؟ یعنی اگه پوریا روزای سه‌شنبه و روزای جمعه ساعت 7 شب تهران ویدیو میذاره، من همیشه اینو میذاشتم دیگه. چند ماهه که دارم این کارو میکنم، همیشه یک روز خاص، یک ساعت خاص ویدیوهای من میاد بیرون. درسته. یوتیوب الان روی نوسانه، چون یوتیوب دوباره بهتون میگم یه کامپیوتر دیگه، یه نرم افزاره، نمیتونه ببینه که من دقیقاً دارم چیکار میکنم. فقط میاد از روی نوسان ویوهای من توی اون روزهای خاص میفهمه که من دارم ویدیو میدم. یعنی چی؟ روزهای سه‌شنبه وقتی من ویدیو میدم، ویوهای چنلم اینجوری میره بالا. وقتی میره بالا، خب واچ اورز ویدیوها هم میره بالا دیگه. مثلا آن اوریج ویدیوهای منو 3-4 هزار ساعت میبینن، حالا هر کدومشون، حالا بعضیاشون هم میره 15-20 هزار ساعت، بستگی داره چقدر ویو بخوره. درسته. چون الان اوریج چنل من شده بین 10 تا 15 هزار ویو واسه هر ویدیو، که خیلی خوبه واسه این مدت خیلی کم. ولی این میشه مثلا بین 3 تا 5-6 هزار ساعت هر کدومشون. پس میفهمی روزهای سه‌شنبه این اتفاقی افتاده که گرافش این شکلی شده و روزهای جمعه دوباره یه اتفاقی افتاده گرافش این شکلی شده و توی مدت زمان چند ماهه نگاه میکنه که فقط این روزا بوده اینطوری. میفهمه که من اون روزا دارم برنامه میدم و از این که من روی نظم خاصی دارم این کارو میکنم خوشش میاد. مثل برنامه تلویزیونی. الان شما مثلا تلویزیون رو نگاه کن، شبکه 3 اگه بیاد بگه مثلا هر جمعه ساعت 8 ما این فوتبال میذاریم، شما عادت میکنی هر جمعه ساعت 8 فوتبال رو ببینی دیگه. و اون کسی که داره فوتبال رو رکورد میکنه میفرسته به تلویزیون، اگر بیاد یه هفته بهشون برنامه رو بده، یه هفته بهشون برنامه رو نده، خب تلویزیون اسم خودش رو داره خراب میکنه به خاطر اون برنامه ساز و اون کارگردان دیگه. هیچ وقت نمیاد اون شبکه تلویزیونی همچین کاری بکنه. یوتیوب هم همینطوره. یوتیوب هم میاد فقط رو کسایی سرمایه گذاری میکنه، کسایی و ویدیوهاشو مردم نشون میده که میدونه اونا رو اون نظمی که گفتن هستن و پشتشو خالی نمیکنن. پس یعنی یوتیوب اگه بیاد به شما کمک بکنه جلوی مردم بذارتتون، شما هم همینطوری میاین ویدیو میسازین و پشت یوتیوب خالی نمیکنین و جفتتون در کنار همین بیزنس رو میسازین و رشد میکنین. درسته. پس اینم شد یه نکته دیگه. اگه ویدیو میسازی مطمئن باش که این نظم ویدیوهاتو نگه میداری و ادامه میدی. در رابطه با شورت های یوتیوب من چیزی یاد متوجه شدم در رابطه با شورت برای شما سابسکرایبر میاره ولی سابسکرایبرای اکتیوی نمیاره. چرا؟ مثلا اینستاگرام میمونه. به اینستاگرام من تو این چند ماه تونستم 100 خورده هزار نفر فالوور بگیرم. ویدیوهام رو اوریج 40 تا 50 هزار تا میخوره. بعضی موقع مثلا یه سریاشون وایرال میشه 500 تا 600 تا 1 میلیون 1.5 میلیون میخوره. خب ولی اوریج چنل مثلا بین 40 تا 50 تا 70 80 هزار تا تو این حدوداست. درسته. یعنی 100 خورده هزار نفر فالوور همشون نمیان ببینن یا همشون ریاکت نمیکنن، مثلا کامنت همشون نمیان بذارن. درسته. مثلا اینا چیزای فالوورای خوبی نمیتونه باشه، به خاطر اینکه جوری که این پلتفرما میان ویدیو شما رو میفهمن که ویدیو خوبیه یا نه، میان نگاه میکنن که تو 1 ساعت 1 ساعت و نیم اول چه اتفاقی برای این ویدیو افتاده و کسایی که دارن ویدیو شما رو نگاه میکنن و طرفداراتون و سابسکرایبراتون رو چقدرشون اومدن لایک کردن، چقدرشون اومدن ویدیو رو کامل دیدن، چقدرشون اومدن ریاکت کردن به ویدیو و طبق این میاد ویدیو شما رو پروموت میکنه و به مردم دیگه هم نشون میده. درسته. پس اگه یه سری فالوور یا سابسکرایبری داشته باشی که نیان روی ویدیوهات ریاکت بکنن، اون وقت یوتیوب فکر میکنه که این ویدیو خوبی نیستش که لایک زیادی نخورده، کامنت زیادی نگرفته. واسه همین نمیخوای از طریق شورتس بیای سابسکرایبر بگیری روی یوتیوب، میخوای از روی ویدیوهای خوبی که میذاری بیای سابسکرایبر بگیری و یه سری بحثایی به وجود بیاری که مردم بتونن باهات صحبت بکنن و بحث بکنن. یعنی نمیتونی فقط بیای سلیقه شخصی خودتو همش بذاری و بگی اینو بس. نه. مثلا الان من دوست دارم شما بیاین به من بگین که نظرتون در رابطه با شورت چیه، بیاین اینجا کامنت بزنید با هم دیگه صحبت کنیم. در رابطه با هر چیزی که من دارم الان توضیح میدم توی این ویدیو، دوست دارم بیاین با هم دیگه بحث بکنیم و صحبت بکنیم، چه در رابطه با این سابسکرایبرایی که بهتون گفتم، چه در رابطه با زمان بندی ویدیوهایی که بهتون گفتم، چه در رابطه با هر چیزی که توی این ویدیو دارم بهتون توضیح میدم. دوست دارم بیاین توی کامنت با هم دیگه صحبت بکنیم و این
بحث رو من باز میذارم. شما هم توی همین ویدیوهاتون باید همین کارو بکنید. چیز دیگه که توی ویدیوها خیلی مهمه اینترو آوترو. شما نیاز دارین که یه جوری ویدیو رو شروع بکنید و یه جوری ویدیو رو تموم بکنید و به خاطر اینکه یوتیوب میاد ویدیوها رو مردمی که در روی یوتیوب میگردن وقتی که موس رو میارن روی ویدیو شما نگاه میکنن ببینن این چند ثانیه ویدیو چطوریه و اگر شما بتونید تو اون چند ثانیه جذبشون بکنید میان ویدیو شما رو میبینن. پس اون اینتروتون هم خیلی مهمه و همینطور آوترو. به خاطر اینکه آوترو نشه یهو ویدیوتو تمام بکنی خب مردم میگن چی شد یهو. میدونی یه چیز دیگه ای که هستش اینه که توی یوتیوب شما باید به صورت خیلی خاص و صادقانه بیای صحبت بکنی. نمیتونی آدمی که نیستی بیای بگی من این آدمم، به خاطر اینکه یه ویدیو، دو ویدیو، سه ویدیو مردم میفهمن و اینکه ساختن ویدیو به صورت خالص و به صورت صمیمانه خیلی راحت تره تا اینکه تو بخوای یه جوری رفتار بکنی و یه شخصیتی از خودت نشون بدی که اون شخصیت نیستی. مثلا من واقعا میام فقط میکروفون رو میذارم، میکروفون جدیدم خیلی دوستش دارم، یه میکروفون جدید نیست، این پایه رو ستاپش گذاشتم و میخوام اصلا از این بعد پادکستامو اینجا بسازم و اون استودیو قبلیمو یه کار دیگه دارم براش میکنم که دوست دارم اونم ببینی، یه کار آموزشی خیلی جالبی دارم براتون انجام میدم. پس من این ویدیو رو میکروفون همینجوری میارم میذارم، شروع میکنم صحبت کردن و به خاطر اینکه خودم هستم میتونم این ویدیو 20 دقیقه نیم ساعته رو همینجوری باهاتون رکورد بکنم و بهتون توضیح بدم. شما میشین میبینید، بخاطر اینکه میبینی صادقانه دارم اینو بهتون توضیح میدم. اینم از این بحث. از بحث پولم که با هم دیگه صحبت کردیم که چقدر پول میده. یه چیز دیگه هم هستش که یوتیوب روی بحث‌های آموزشی خیلی بیشتر پول میده تا بحث‌های مثلا چالشی یا بحث‌های خنده یا ریاکشن و اینا. یعنی چی؟ مثلا هر 1 میلیون ویویی که میخوره برای چیزای آموزشی بین مثلا منو مثلا میاد 10 تا 12 هزار دلار روی هر 1 میلیون میده. خب هر 1 میلیون ویو. ولی چیزای خنده‌دار یا چالشی رو بین 2 تا 4-5 هزار دلار میده. تازه میدونیم به خاطر چرا؟ به خاطر اینکه همه این پلتفرما دارن یه کاری میکنن که سعی کنن مردمو ببرن سمت یادگیری. چرا؟ به خاطر اینکه تو یه خنده‌دار حالا شاید بشینی هم ببینی ولی چیز آموزشی رو خیلی بیشتر دوست داری ببینی. مثلا 5-6 تا ویدیوهای آموزشی یه طرفو میای میبینی، ولی خنده رو مثلا یکیشو میبینی، دو تاشو میبینی، بعد میبندی میری روی پلتفرم، میری روی اینستاگرام، یهو میری روی پلتفرم دیگه. من نمیخوان اینا، میخوان یه کاری کنن که شما بیای روی جای آموزشی بمونی و اصلا اسم خودشون هم خیلی خوبه دیگه. مثلا یوتیوب اگه بشه به عنوان یه پلتفرمی که چیزای آموزشی هر چی میخوای یاد بگیری بیای یوتیوب ببینی، مثلا دانشگاه باشه، خب واسه خودشون هم خیلی اسم خوبیه. یه نکته دیگه که می‌خواستم بهتون توضیح بدم اینه که شما بهتون اینو می‌خواستم توی عصری که ما الان هستیم اعتماد خیلی مهمه و یوتیوب به شما یه کاری می‌کنه که شما چند دقیقه وقت داری، 10 تا 15 دقیقه تا اینکه بیای این پروداکتی که داری و به کسی که داری باهاش صحبت می‌کنی توضیح بدی و اون طرف بیاد به تو اطمینان بکنه و از اون به بعد میتونی چیزی که داری رو حالا بهت چون اطمینان کرده شده دوستت و رفیقت میتونی مثلا ارائه بدی. مثلا حتی اگه یه چیز آموزشی داشته باشی، مثلا حتی اگه یه پروداکتی داشته باشی برای فروش، یا مثلا اگه یه چیزی رو بخوای همکاری بکنی با یه نفر. واسه همینه که این پلتفرم به نظر من خیلی پلتفرم قویه. اینا چیزایی که من خودم تا الان از یوتیوب یاد گرفتم. لطفا اگه تا الان نکردین چنل ولاگم رو سابسکرایب بکنید واسه ولاگا. اگه دوست دارین زندگی شخصی منم ببینین، اگه دوست دارین جاهایی که میرم ببینین. برنامه من از این به بعد اینطوریه که میخوام روزایی یک شنبه براتون ولاگ بذارم از اتفاقاتی که کل هفته برام میفته، چه ماشینایی که میبینم، چه خونه‌هایی که میبینم، چه تفریحاتی که میکنم، چه با دوستام جایی که میرم، چه حالا با کسایی که صحبت میکنم. همه اینا رو میخوام براتون هفتگی نشون بدم. ورزشی که میکنم همه اینا رو میخوام بهتون هفتگی نشون بدم به صورت یه ولاگ خفن، ماشینای باحال، خونه‌های باحال. این چنل هم که روزای سه شنبه و جمعه مثل همیشه کار خودش رو ادامه میده و آموزشی رو میسازه. واسه همین هر چیزی که دوست داری از من یاد بگیری اینجا کامنت بذار که من ویدیوشو برات بسازم که بتونیم در کنار هم دیگه کامیونیتی خیلی خوب آموزشی به وجود بیاریم. و اونایی هم که انگلیسیشون خوبه حتما بیان چنل انگلیسی ما سابسکرایب کنن. من روی خود هوم پیج یوتیوب هم گذاشتم 3 تا چنل ها، میتونید ببینید. خب توی دیسکریپشن هم میذارم حتما که 3 تا چنل رو بیان ببینید. اونایی که انگلیسی رو میتونن بیان 100% ببینن، به خاطر اینکه توی انگلیسی میخوام در رابطه با ریل استیت صحبت بکنم و چند تا پادکست گرفتم که دارم میذارم. و یه کار جالبی که دارم میکنم، دارم از میتینگ‌های دوشنبه‌های آفیسمون که کل مثلا یه مقدار از ریلتورا میان، اونا رو دارم واسهتون رکورد میکنم که ببینید چه بحثایی ما داریم، چه آموزشایی داریم. چون کسایی که توی تیم ریل استیت من هستن، من روزهای دوشنبه
شنبه براشون آموزش میذارم در رابطه با مارکت، در رابطه با مارکتینگ، چجوری خونه بخرن، چجوری بفروشن، چجوری مارکتینگ انجام بدن، چجوری حالا پلتفرم‌های دیگه‌شون رو بسازن، تو اینستاگرام ویدیو چجوری بسازن، با هم دیگه کلی ویدیو میسازیم و همه اینا رو من می‌خوام دوربین بذارم برای شما ریکورد بکنم که شما هم توی این بحث‌های داخلی دفتری ما حضور داشته باشین. و اینکه تا اینجا ویدیو دمتون گرم که این ویدیو رو دیدین. اگر ویدیو رو به رشد رو ندیدین، قسمت 3 اومد بیرون و 4ش هم داره میاد بیرون. حتما قسمت 3 رو براتون میذارم، بریم ببینید. و اگر هم دوست دارین ویدیو مارکتینگ ببینین، یه ویدیو کامل برای کسایی که دوست دارن بیزنس مارکتینگ بیزنسشون رو قوی انجام بدن ساختم روی چنل. اینا رو میام براتون جفتشون آخر این ویدیو میذارم، مارکتینگ و رو به رشد 3. هر کدوم دوست داشتین بریم ببینید و اونجا میبینمتون و نظرتون هم توی کامنت ها حتما بذارید. دمتون گرم، مخلصین، فعلا بای.